سلام تقدیم میکنم خدمت شما بیننده های عزیز ارجمند. آرزو میکنم جور صحت سلامت باشین. واسه من فریزان در خدمت هستم. امروز واسه آمدیم به شهر نو. میخوایم بر شما امروز هم یک غذای بسیار خوشمزه آماده بکنیم و شما هم ببینین و طرز تهیه‌اش یاد بگیرین. در خانه هم حتما دیگه میخواین آمادهش بکنین. خب که شما مطمئن هستم کراهی خوردین و زیاد هم دوست دارین که کراهی بخورین، بخصوص در اینکه هوا سرد باشه. امروز ما میخوایم کراهی مرغ برام آماده بکنیم که چه قسم آماده میشه. خوب است که شما من همراهی بکنین. اینجا حاجی صاحب ما هست، همراه حاجی صاحب میخوایم صحبت‌های بیشتر داشته باشیم. سلام حاجی صاحب، خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ بخیر، الله خیرت صاحب. بخیر باشین. حاجی صاحب خود یک معرفی بکنین بر ما؟ اختیار هستیم. بسیار خوب، خوش شدیم. حاجی صاحب از معرفی با شما میشه درباره رستوران کم بر ما بگوین. رستوران خو از ما شینواری سوپر شینواری دی. چی اینجا باز آماده میشه؟ دلته خو کړای کباب، کړای آماده میشه، کباب او مرغ. بسیار خوب. حاجی صاحب کراهی خود تمام احمدی ما خوردن و مزه‌ش هم میفهمن. امروز میخوایم بر ما یک کراهی مرغ آماده بکنن. بچه‌ها اگر اینجا هستن و فرصت داشته باشن ان شاء الله به جوړ بکم، خو سپیشل چک باید جوړ کوم کړای کی مرغ. بسیار تشکر. ما هم کمک میکنیم حاجی صاحب امروز. بستر گو صاحب. بخیر باشین. سلام، خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ بخیر باشید. با پشتو که بذارم. مشکل نیست، هر رقم شما را هست. خیر رسید. خیر رسید از خیست. من زنده باشین. نگوین با ما یگان کلمه پشتو یاد دارم. یک معرفی بکنین خدا بر ما. خو نه ما شبیر است. بسیار خوب. شبیر جان خوش شدید. میخوایم امروز بر ما کراهی مرغ آماده بکنید که چه قسم آماده است خودتان بر ما بگویید درباره طرز تهیه‌اش. نمیر مرغ توتا کردیم. برتان شیشتیم نمیر روغن سرخ کردیم میندازم شه. باز بخیر مرغ که سرخ شد کمکی باز بانجانرمی میندازم. بانجانرمی که وقتی که نرم شد باز مرچ سبز میندازم و جنزبیل میندازم دیگه و نمک میندازم. خلاص خیلی این کارتون انجام بده در جریان با صحبت کنیم. درست است؟ چند دقیقه باز مرغ باید سرخ کنیم؟ مرغ خود تقریبا یک 20 دقیقه 25 دقیقه وقت میگیره که ما خوی دو سه قسم چیزا تیار میکنیم. یکی کراهی است که رومی و چیزا گدواد میشنه و یکی گوشت سفید است. سفید به قسمی است که تنها مرچ و جنزبیل میندازم، دیگه چیز نمیندازم. این بانجانرمی به خاطر چی جور کردین؟ به خاطر از این گوشتا جور کردیم. کراهی گوشت جور میکنیم. کراهی گوشت ها. یا کراهی گوشت است؟ یا کراهی گوسفند. گوسفند. دیگه چیز جور نمیشه. فقط کراهی گوسفند جور میشه. باز کسایی که بعضی کسا دوست دارن که از گوشت مرغ کراهی جور کنن، گوشت مرغ هم بشه. گوشت مرغ هم این قسم جور میکنیم. در چند دقیقه آماده میشه کراهی مرغ؟ این تقریبا یک 15 یا 20 دقیقه وقت میگیره. ما بسیار گشنه شدیم، میخوایم زود آماده شیم.
اینم 2 کیلوست. مقدارش بود به شما معلوم است که 2 کیلو است شما بخاطر که از او گرفتید معلوم میشه. خیلی فقط خاطر از باز اینکه یک نیم ساعت پیش تیار میکنیم که زیاد مشتری ما که از دفتر است وقت نداشته باشه یک نیم ساعت وقت داره حالا میگه زود بیار که باز بخوریم که سر دفتر نه وقت میشه میخاطر کدام وقت باز زیاد دیربار می داشته باشین؟ ولا دم بیروبار شکر است الحمدلله از ما خود بیروبار هر وقت می باشه خودم روز پنجشنبه او جمعه بیروبار زیاد می باشه روز خطی می باشه زیاد دیگه نه بساتون میایین دیگه زیاد منتظر نمیمونن نه نمیمونه اونی سا بس نیست سرخ شده دیگه یا بعد نه مانده چند دقیقه باز مرغ سرخ میکنین؟ این که 15 دقیقه وقت میگیره می خاطر که بانجان میپرتینی باز خدا چی میکنه سفید میکنه می خاطر که برای خوشش میکنه یک ذره مرد شام زیاد بندازیم که متون نخواهیم کسایی که باز اینجا میان زیادتر کراهی مرغ میخواین یا از گوسفند؟ حالا زیادتر کراهی گوسفند چرا کراهی مرغ مزه نمیتر گفت؟ میتا ذوق‌ها مختلف است دیگه آماده است دیگه باز همراه کراهی نان هم دیگه فری میتین یا از نان هم پول میگیرین باز؟ والا نه صاحب این چیزا کل از جدا حساب بشه جدا حساب بشن از جای خوب باز پیسه نمیگیرید؟ نه خود روغن باز میندازین؟ بله خواهید شور خونه میدین؟ شور میتم شاید با یک دارم مگو دیگه همه قبال جرمی بس است هست والله واقعا روغن از زیر باز دیگه حتما که سرخ شد بازی رفت نه میکشم شده آکی که روغن خورده نمیشه انداختین دیگه چی انداختین؟ مرچ انداختیم جنزبیل انداختیم میاره بانجان رو بگی چی کنه خوش کنه باز روان میکنه خلاص میشه گوشت فقط بانجان کم سرخ شده دیگه کراهی مرغ هم بسیار ساده بوده دیگه من در خانه میتونستم آماده بکنم داغ دیگه اینجا نه در خانه چی بگیم که پخته کنیم یعنی نمیتونیم در خانه پخته کنیم کراهی چی بگیم دیگه بسیار مشکل است نه خیلی نمیشه باز میخوریم هیچ گپ نیست
درد نکنه مرچ نمک برابر است دیگه. برابر است. من بخورم باز میشه به همتون از محمد من دیگه. ان شاء الله که یک چک کده میتونی. یک چک مامی جان. اچھا. نمک بندازین نمک نداره. نه زیاد میشه. نه من نمکی میخوام کم بندازین. بسیار بلند نشو بود در جا جان نمونه. بس آسه است. بسیار تند است مصطفی جان که هیچ خوردن نمیدونید تو. یه چیزاش نمک چیزاش کمک خاطر زمین کم میندازم که باز مردم زیاد کس بس کم نمک میخوره. یکی دیگه که در خود لوا بده مزیر نمک کلش در زیر میره. وقتی که نه خشک میگیری بس نوک کلش نمک میشه. جو تشکر بخیر باشین دوستان درد نکنه اینا دیگه یک جور جور کنید ما بریم نان بخوریم فطار بکنیم. صحیح. قربانتون بخیر باشین. تشکر بخیر باشید که زحمت کشیدی که با ما یک وقت دادی. بخیر باشید. بسیار مزه‌دار است. شما اگر میخواین در خانه کارای مرغ آماده بسازین بسیار طریقی آسان است. فقط مرغ سرخ بکنین بونجونی و مرچ و سیر و بسیار دیگه‌اش بندازین خلاص دیگه. ممنون همراهی همیشگیتون. چینل ما رو سابسکرایب لایک شیر فراموش نشه تا برنامه بعد. خدا نگهدارتون.